بله سلام شاگرد عزیز، خدا کنه هفته خوب شروع کرده باشین. بازم ما آمدم که در درسای هفته تانه براتون تشریح کنم که در این هفته شما باید کدام درسا را به حساب خلاص کنین و در کدام روزا کدام صفحه ها را حل کنین. درس امروز ما شروع میشه از اینجا. این گفته ترینه 10 minuter varje dag. میگه که بخوانین ایره هر روز 10 دقیقه. هر روز 10 دقیقه شما ایره تمرین میکنین. گوش میکنین بعد از اون میخوانینش. و صداقتایتان ثبت کرده بر لیسه روان میکنین. بی هم ترینه varje dag. تمرین کنین همه روز. این لغت هستن مثل کارت قیچی میشه. متوجه باشین که قیچی میکنین در دستکولک هایتان یا در جیبک هایتان میمانین. هر روز یه تمرین میکنین. اینجا چی گپ است؟ از اینجا کارخانگیه. از این هفته تان کارخانگی ها از این قسمت شروع میشه. مانداگ 9 نوامبر، دوشنبه 9 نوامبر گفته لیسنا varje dag. ایره هم هر روز گوش میکنین. هر روز. این چی است؟ لغت های نو است. گفته ordlista vecka 46. لیست از لغت ها از هفته 46. ات سوورم یک اتاق خوابم میگه. ات شوک یک آشپزخانه. ات وارداگسروم یک اتاق نشیمن ما میگیم. اتاق نشیمن که تلویزیون دیش میباشه و کلگی در اوجه میشینه. این حال یک دانه دالیز. ات باتروم یک تا تشناب. این بلکون یک تا برنده. این گرنه یک تا همسایه. این ادرس یک تا آدرس. و ات پست نمبر اونمو جایی که پسته هایتان میایه یا خط هایتان میایه. او یک نمره داره. نمرهش چند رقمی است؟ 5 رقمی. همون نمره 5 رقمی رو باید یاد داشته باشین و او رو میگه پست نمبر. این اورت یک شهر. تریفس راضی بودن، رضایت داشتن. میگه که تریفس تو یعنی راضی هستی یا رضایت داری از جای بود و باشد. مثلا بور زندگی کردن. فلیتر کوچکشی کردن. از یک خانه به دیگه خانه رفتن. هار داشتن. است. ویلکین ادرس هار دو. کدام آدرس داری تو. ویلکت پست نمبر هار دو. کدام نمبر پستی. اینه میره که من براتون اینجا گفتم. اینجا 5 رقمی. شماره 5 رقمی او رو میگیم. ویلکت پست نمبر هار دو. وار بردو. کجا زندگی میکنی تو. اینجا میگم مد. وم بردو مد. میگه با کی زندگی میکنی تو. یعنی اعضای فامیلتن معرفی میکنی. با کی ها زندگی میکنی در یک خانه. ویلکر روم هار دو. و کدام اتاق تو داری. مثلا اتاق خو داری. اتاق نشیمنداری نداری. کدام اتاق از خودت است. ما نشده میشه. اینجا چی گپ است؟ این مانداگ 9 نوامبر است. سکریو مانگا گانگر. بنویسین چندین مرتبه. چیره؟ این لغت های نو است. سکریو اوردن مانگا گانگر. یاره چندین بار اینجا نوشته میکنید. تمرینش میکنید. ولی بفهمین مانایش وقتی که نوشتش میکنید. این هم عین قصه است. نوشته میکنین باید مانایش هم بفهمین. اینجا چی گپ است؟ این هم کارخانگی مانداگ 9 نوامبر است. دیکتامن از حرف هوست. اینجا ای برتان یگان کلمات میخوانه و شما در اینجا نوشتش میکنین. لیسنا och skriv orden. گوش کنین و بنویسین
لغتاره. ای کارخانگی دوشنبه ده اینجا خلاص میشه در صفحه بالا. کارخانگی سه شنبه که 2 نوامبر است از این قسمت شروع میشه. گفته dra ett streck från ordet till rätt bild. گفته خط کش کنین از لغت درست به تصویر درست. میریم پیش. اینجا هم این قصه است. تیسداگ 10 نوامبر، سه شنبه 10 نوامبر. این هم خط کش میکنیم. dra ett streck från ordet till rätt bild. خط کش کنین از لغت درست به تصویر صحیح. این هم کارخانگی امروز است. تیسداگ 10 نوامبر. اینجا لغت ها براتون نوشته شده. شما در زیرش عین چیزش می نویسین یا نوشته میکنین. گفته اسکریو. کل لغت ها رو تکرار در زیرش نوشته میکنین و معنایش هم باید بفهمین. این همون گپ است. این هم کارخانگی امروز است. کارخانگی امروز است. تیسداگ 10 نوامبر. گفته لیسنا و لس. اول گوش بدین. اینجا QR کد داره. خوب که گوش کردین بعد از او کوشش کنین که یا را بخوانین. صحیح؟ این درباره خانه یک کس است که معلوماتش است. شما این را کوشش کنین چندین بار بخوانین و بعد از او اول گوش کنین بعد از او بخوانینش. خب این هم کارخانگی روز سه شنبه 10 نوامبر است. چیز دیکتامن یعنی املا از حرف د. و اینجا QR کد داره. گفته لیسنا och skriv orden. اول گوش میکنین به این بعد از اون نوشته میکنین. ها سه شنبه کارخانگیش خلاص شد. حالا نوبت چهارشنبه را کارخانگیش است. چهارشنبه کدام تاریخ است؟ چهارشنبه onsdag 11 نوامبر. چهارشنبه 11 نوامبر. ord لغتا v.46 لغتای هفته 46. Titta på bilden och boka för det rätta svaret. میگه ببینین به تصاویر و هر کدام از این نوشتا که به نظرتان صحیح میایه امور در بینش نشانی کنین. و قسم چی؟ چلیپا. میریم همونطور پیش. میبینیم دیگه چیز. ای هم کارخانگی onsdag 11 نوامبر است. QR کد داره. البرتاس بوستاد. جای بود و باشه البرتا. گفته لیسنا رینگ این rätt svar. میگه که اول گوش کنین بعد از او حلقه کنین جواب درسته. اینجا گوش میکنین بعد از او جوابای درسته حلقه میکنین. وار بور البرتا. کجا زندگی میکنه البرتا؟ مالمو اوکسیه لیمهام. کجاش؟ اما هر کدام صحیح سمور حلقه میکنین. هور بور هون. چی رقم زندگی میکنه او؟ ای رادهوس، ای lägenhet، ای ویلا. در کدامش زندگی میکنه؟ وم بور هون با کی زندگی میکنه او؟ با کی؟ من و بارن با شوهر خود و اطفال خود، با سامبو یا تنها شوهر خود. هور مونگا سوورم هار هون. چقدر اتاقهای خواب داره او؟ ات سوورم، دو سوورم، tre سوورم. یک اتاق خواب، دو اتاق خواب یا 3 اتاق خواب. تریفس هون؟ آیا راضی است؟ یا هون تریفس؟ بله او راضی است. نه هون تریفس inte. نه خیر نه او راضی نیست. این هم onsdag 11 نوامبر است. دیکتامن است. املا لیسنا och skriv. گوش کنین و بنویسین. اینجا براتون میگن شما اینجا مینویسین. اینجا است torsdag 12 نوامبر. این کارخانگی چهارشنبه خلاص شد. از پنجشنبه شروع میشه 12 نوامبر.
لیسas بوستاد. لیسas بوستاد یعنی که جای بود و باشه لیسا. اینجا QR کد داره. لیسنا مانگا گونگر چندین بار کوشش کنین. برتا لیسas بوستاد. بعد از او کوشش کنین که خودتان درباره جای بود و باشه لیسا گپ بزنین که در کجا زندگی میکنه، چه قسم زندگی میکنه، در کدام منزل است، چقدر کرامته. این چیزا را باید بتانین کم کم خودتان بگوین. درست است؟ اینجا این هم کارخانگی روز پنجشنبه 12 نوامبر است. برتا لیسas lägenhet. گپ بزنین درباره lägenhet یا آپارتمان لیسا. اینجا لیسas بوستاد است. درباره چیش گپ میزنین؟ کت کی زندگی میکنه لیسا؟ کجا زندگی میکنه؟ چند دانه اتاق داره لیسا؟ همسایش کیست؟ خوش است در خانه خود یا نه؟ راضی است یا نه؟ این هم کارخانگی امروز است. توrsdag 12 نوامبر. گفته berätta تشریکو. چی رو تشریکو؟ hur bor du؟ تو چه قسم زندگی میکنی؟ از خودت تشریح میکنی. حاله در کجا زندگی میکنی تو؟ کدام منطقه؟ امرای کی زندگی میکنی؟ در کدام منزل زندگی میکنی؟ چقدر خانه کلان است؟ کدام اتاق از توست خاص؟ چقدر قیمت داره خانه؟ آیا راضی هستی از خانه یا نه؟ این هم کارخانگی امروز است. توrsdag 12 نوامبر. دیکتامن. اینجا QR کد داره. لیسنا och skriv orden. گوش کنین و بنویسین لغت‌ها را در اینجا. خب کارخانگی ما هم قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. بازم اگر چیز پیدا میشه که شما نمیفهمین، سوال براتون ایجاد میشه، شما میتونین در واتساپ با من تماس بگیرین که ما براتون بگویم چه قسم حلش کنین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتان.